چرا تنها بودی؟ میماچه ماچ میکنه. عمل لیپوساکشن کردی بعد الکی میگی آپاندیسمه. وای چونت زخم شده، اصلا اینو نمیفهمم. زندگیت کار منو قوی کرد. من مامان دارم. اصلا من چرا مهاجرت کردم؟ اینا رو من میخوندم بغض میکردم. من جدیدن کامنت نمیخونم، خیلی دیگه کم. میام اول دو تا کامنتشو میخونم ببینم کامنت‌ها در چه حد، بعد دیگه میرم دیگه تا ته نمیخونم، میدونم که بالاخره باز اون کامنت ها تا یه حدی تو اون مدل‌ها هست. من یه خورده توی ابراز احساسات و بیانم خیلی ضعیفم، ولی خب قلبم اون احساسی که دارم خیلی عمیقه، اما تو بیان واقعا ناتوانم و همیشه سر این قضیه قصه‌م میگیره که چرا نمیتونم اون چیزی که اون 100% که قلبم داره احساس میکنه رو بتونم به زبون بیارم. اینطوری نیستم اصلا. کامنت های یه سریا واقعا منو به گریه انداخت. یه سریا که عمق ماجرا رو واقعا دیدن. خیلی من ناراحت شدم، یعنی مثلا میدونی انگار که دست گذاشت رو دکمه احساسات من و اونو فشار داد و گریه منو در به حالت خوبا in a good way not a bad way in a good way. مثلا تو چقدر خوشگل و با شخصیت خانومی آخه، دست گل تربیت کرد مامانت، خدا برش نگه داره، این گل دختر رو بلا به دور باشه. اگه ولاگو دیده باشین اون قسمت از ولاگ، خب مامان دوستم میاد موهامو میشوره، بحث صحبت میشه که مثلا به دوستم میگم اگه مریض بودی تو هم به مامانت میگفتی، مامانت مثلا وسط جنگه نمیشه باهاش حرف زد. بعد دوستم گفت نه من باید ناز بشم، حتما باید باهاش صحبت کنم، من میگم به مامانم حتی اگه مثلا من مریض بودم و بعد عمل میشدم من میگفتم، ولی من نگفتم. بعد مامانش همون لحظه قربون صدقه شب گفت عزیزم قربونت برم کاش میدم نه این حرفو نزن من جات مریض میشم. اون لحظه من بغضم گرفت. ولی خب تو بودی میگفتی به مامانت مامان ایران باشه؟ من دوستم من باید ناز بشم. این خودم خانمت یادر مریض بود به خدا. زندگیت کار منو قوی کرد که من دیگه اینجور چیزا رو باید خودم تحمل کنم. نمیدونم اینو گفتم یا نه، من بعضی وقتا سری حرفایی میزنم که یادم میره زدم یا نزدم. خیلیاتون میدونید که من الان 10 سال داره میشه، 9 سال خورده کرم. سالهای اول که خیلی سخت بود، بعد دیگه از چند سال به بعد دیگه از بس که خودم بودم و میدونستم که ببین اگه من کم بیارم هیچ کس پشتم نیست، جاپام خالی میشه میافتم. اینو همیشه فکر میکردم. بعد خب تنها بودم، بی نهایت احساس تنهایی میکردم و خودم رو بیکسترین آدم توی کره میدونست. واقعا کسی نبود برام. روزایی میشد تو کره که میگفتن روزای شکرگزاری و روزایی که تعطیله و مخصوص خانواده است تو کره. بعد دوستای کره‌ای میرفتم با خانوادهشون وقت میگذروندن و اون تایم خیلی برای خارجی‌ها سخته، چون اون تایم بیشتر احساس تنهایی میکنن که خانواده ندارن. خلاصه من این احساس تنهایی و اینا انقدر که موند و خودم رو پای خودم بودم و احساس میکردم که تنهام، یعنی جوری بود که من حتی نقش پدر و مادرم توی زندگی خودم نمیدیدم. بعد که من مامانم و اینا رو رفتم ایران دیدم، من مثلا کارامو بعد انجام میدادم. من رفته بودم ایران برای عروسی رفته بودم دیگه، خب خیلی کارا رو سرم بود، خیلی کارام زیاد بود، هول شده بودم. مامانم برگشت به من گفتش که من برات انجام میدم نگران نباش عزیزم، مثلا من برات انجام میدم. اون لحظه اینطوری بودم که من مامان دارم، من مثلا بابا دارم، میتونم به من کمک. اون لحظه تازه این حس ساپورتیو رو احساس کردم. صدا در اومد، شوهر اومد، برم یه سلام بکنم بیام. 2000 years later. خب من رفتم سلام احوال پرسیمم کردم و تو مسیر ماما خوش کردم. یه چیزی که اینجا بود و تو کامنت ها، این کسی که این کامنت رو گذاشته و چقدر خوب میتونه عمق ماجرا رو درک کنه، ولی این دردی که تو تحمل کردی یه چیز دیگه است. فکر این که بعد رفتن خانواده جنگ بشه و کاش میتونستی نگهشون داری، نمیذاشتی برن، یا کاش با اونا بودی و کاش مهاجرت نمیکردی، همشون فکرایی هستن که ذهنتو داغون کردن. ولی قوی موندن یه شجاعت درونی هست که نشونت میده. آره واقعا اینی که گفت راست میگفت. یعنی اون لحظه که من
با خانوادم خدافزی کردم و رفتن. دقیقا ماه بعدش این اتفاقا افتاد، جنگ شد و من اینجوری بودم که اون لحظه که اینا داشتن میرفتم و من پشت سرشون نگاه میکردم، همیشه که همه ما کسایی که مهاجرت کردیم میدونیم توی فرودگاه چه فکری میکنیم موقع خدافزی. من حالا به زبون نمیارم، ولی خب پشت سرشون نگاه میکردم اینطوری بودم که خب معلوم نیست چه اتفاقی بیفته. کشوری هم که توش زندگی میکنیم خاورمیانه است، کشوری نیست که اونقدر امنیت بالایی داشته باشه، به خاطر اینکه تهدید داریم میشیم، یا اون داره تهدید میکنه یا این داره تهدید میکنه. من وارد بحث سیاسیش نمیشم، من واقعا از سیاست هیچی نمیدونم، هیچی، واقعا حتی نمیتونم تحلیل کنم. این مدت هم که اتفاق افتاده بود من زنگ میزنم به دوستام، از دوستام تحلیل میپرسیدم به نظر چی میشه، این اینو گفت یعنی چی. نمیتونستم. یه سری میگن این اتفاق آدم سیاسی میگه، به خدا رو من اصلا نذاشتین. من واقعا سیاسی نیستم، سیاست هم هیچی نمیدونم، ولی خب خیلی از من انتظار داشتن که واکنش سیاسی نشون بدم. اگه من واکنش سیاسی نشون بدم، چون واقعا سیاسته، ممکنه یه چیز اشتباهی بگم. من خیلی نسبت به این قضیه محتاط بودم و واقعا نمیدونم، واقعا میخواستم اینو اون موقع بگم، ولی خب اون موقع زمانی بود که مردم همه توی وضعیتی بودن که عصبی بودن، داغدار بودن و خب من میومدم گفتم من سیاست چیز نمیدونم، من میگفتم برو با فلان، مثلا اینجوری میگفتن دیگه. بعد فکر کن اون فشار روانی که مامانم اینا رفتن و من تنها کسایی که داشتم فالوورام بودم، با فالوورام حرف میزدم، درد و دلم با فالوورام بود دیگه. با فالوورام هم نمیتونم حرف بزنم، اونا عصبیان، من اینجا قصه دارم. حس این که پشیمونی که ای کاش نگهشون میداشتم، اصلا من چرا مهاجرت کردم، من باید تو این تایم ایران میموندم، این چه اتفاقی داره میفته، این جوون چرا پرپر شد، اون چرا اینجور شد. انقدر استرس ها زیاد بود. و حالا اینا به جدا به کنار، خیلی از پیجای دیگه میمدن به من حمله میکردن به خاطر اینکه من ساکت بودم، در صورتی که نمیدونستم من دارم با هزار جور درد فشار روانی دارم دست و پنجه نم میکنم. الانم که داشتم این ویدیو رو شروع کردم به ضبط کردن و یه خورده انرژیم بالا بود، به خاطر این بود که من هنوزم دارم قرص میخورم، هنوز دارم میرم دکتر به قرصمو کم که نمیکنه، بیشترم میکنه. هیچ وقت فکر نمیکردم تو عمرم بخوام قرص اعصاب بخورم، هیچ وقت. اولین بار بود، یعنی 2026 با شروع این اوضاع. حالا من این اوضاع رو میگم، میسیم تو کامنت میگن اوضاع بگو، کامل بگو چه اوضاعی. این اوضاع دیگه، قرص خوردنم شروع شد. خیلی دوستم خوشم میاد اینجوری دقیقه میذارین که مثلا تو این دقیقه من چی گفتم، چون خودم یادم میره تو ویدیو چی گفتم. تو طول ویدیو یه بغض بدی گلومو گرفته بود، اینجا گریم گرفت چی بگم وسط جنگ استرسم میگیره منو میگه ها. تو ویدیو داشتم اینو میگفتم. بگردم بچم چقدر با فکری، بیا بغلم چقدر حست کردم. به خدا احتیاج داشتم. عمل خاصی نه، عمل آپاندیس بود، ولی این که تنها، اونم تو اون وضعیت ایران که نگران خانوادتی و با خانوادت همین یه ماه پیشت بودن، بر رفتم، بعد واقعا از نظر روانی احتیاج. ببین اینا رو من میخوندم بغض میکردم. آدم وقتی مریض میشه دلش میخواد کسی پیشش باشه و مراقبش باشه. دقیقا یعنی مریض بشی میفهمی چقدر ضعیفی. باز یه کامنت دیگه بود که من انقدر که هارت تاچینگ بود واقعا برام. سوال خوشگل، الان بهتری؟ درسته تو ایران نیستی ولی بدون ما همه اینجا هوا تو داریم. یکی نوشته میمیاد چرا اینطوریه؟ میمیام چجوری باید باشه؟ ببخشید که میمیام اینجوری نیست. یه سری چیزی مینویسم من در جوابش بگم ببخشید که طبق استانداردهای شما نیستم. واقعا یه سری عمقی ویدیو میبینن و خب خیلی احساس صمیمیت من با این افراد زیادتر میشه. مثلا نوشته نمیدونم چرا وقتی دیدم خودت تنهایی داری میری اتاق عمل دلم گرفت. عزیز دلم چقدر شخصیت قوی داری، امیدوارم حالت بهتر شده باشه. این ویدیوها واقعا خوب بود چون بهم فهموند که یه بار دیگه که خواستم چسونه با ویلا در بیارم، خودمو جمع کنم، مراقب خودم باشم، مستقل باشم. کامنت های شما نشون میده که من قویم، اونقدر ضعیف نیستم. حالا بعضی وقت که زار میزنم خودمو سرزنش میکنم که چرا داری زار میزنی، خیلی ضعیف بازی داری در میاری، ولی کامنت های شما به من یادآوری میکنه که اوکی سال قوی هستی، مردم تو رو قوی میبینن. اما بعضی وقت دلم نمیخواد قوی باشم، دلم میخواد یکی باشه.
یکی هم نوشته ایوا قربونت برم، آدم مریض میشه استراحت میکنه، ولاگ که نمیگیره، برای همینی که کسی تا حالا ویدیو ولاگ به مرسن نساخته. نمیدونم، قلبم آخرش گذاشته اومده دلداری بده یا اومده سرزنش کنه، نمیدونم. ولی من تو وقتی ویدیو رو داشتم میگرفتم گفتم که این ولاگ برای این دارم میگیرم که از بس مثلا حالا این ور اون ور رو گشت و گذار و همش ویدیو شات میگیرم، بذار این ویدیو هم بگیرم بمونه، بدونن آقا ما هم آدمیم و برای ما اتفاقا میفته، ما هم زندگیمون اینجوری بالا پایین بالا پایین. حالا من نمیدونم بلاگرای دیگه شاید زندگیشون اینجوریه، خب من میخواستم کامل نشون بدم دیگه، حقیقت رو نشون بدم دیگه. البته بیشتر موارد که زار میزنم دوربینم خاموشه واقعا، ولی این دفعه خواستم نشون بدم سختی ها رو، با هم دیگه بیشتر احساس صمیمیت بکنیم. الان من دارم به این کامنت ها ریاکت میدم، دلم میخواد واقعا با هم دیگه حرف بزنیم و یه تایم اینتراکشن من با شما داشته باشم. شما همش ویدیو میبینین، کامنت میذارین، یه بار من نباید بیام به کامنت شما جواب بدم؟ کامنتشو پیدا کردم، کامنت که پیدا نکردم. چرا در مورد وزن حرف میزنی؟ نکنه لیپوساکشن کردی؟ چون دورش شکمتو با گم بستی. خیلی عجیب. عزیزم شک نشوش وقتی اینجا نوشته عمل آپاندیس، یعنی عمل آپاندیس. اگه عمل لیپوساکشن بود میگفتم عمل لیپوساکشن. بعد یه چیز دیگه هم در آخر بگم، یکی گفته بود که تو انقدر تزریق کردی به خودت، اگه مثلا تزریق نمی کردی با عمل نمی کردی قیافت چجوری میشد الان؟ این عکس منه موقعی که ایران بودم. عمل تزریق یه دماغ عمل کردم که کل ایران 99% همه دماغشون عمله، مردم هم عمل میکنن. یه دماغ عمل بود دیگه. و اینکه آدم در طول زندگی اینجوری میره جلو چهرهش عوض میشه. اینو نبین آمپوله ها، این آمپول سره اینجا هم نمیزن، مال سر سرومه، مثل آمپول درستش کردم بدون تزریق. درمونی که ایران بودم خیلی هم همه گفتم وای اسم چقدر نازی چقدر خوشگلی و اینا. من امروز با کرم ولاگ رو تمام میکنم، کرم دکتر آلتیا میزنم. بنده خدا ادیتورم الان باید کلی برای ادیت این ویدیو هی عکس و فیلم و هی از ولاگ قبلی هی بذاره بچسبونه تا شما راحت‌تر ببینید. توک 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 بکنید حتما. دختره هستش که توک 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 میکنه، میشناسی؟ و در آخر یک کرم دست میزنم چون شبه، همیشه دستامو مرطوب میکنم و میخوابم. خلاصه عزیزان من تا ولاگ دیگر شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. اگه از این ویدیوی ریاکت به کامنت من خوشتون اومد بهم بگین دوباره ریاکت به کامنت بدم. کامنت بذارین که من ریاکت بدم دیگه. وقتی کامنت نمیذارین زیر یه سری ویدیو من چجوری بهم ریاکت بدم؟ و لطفا با تایم اسلپ اینجوری مثلا تایم 12 20 اینجوری بذارین، بهتر میام میبینم. آره کامنت یوتیوبو اول زدم گفتم کامنت زیاد نمیخوام، کامنت یوتیوب میخونم. شما کامنت بذارید. خداحافظ. Saturday by the sea, got somewhere we need to be, we just stay here.